خیلی از تریدرها فکر میکنن موفقیت یعنی اینکه همیشه تحلیل درست داشته باشی، ولی موفقیت توی بازار بیشتر از اینکه به تحلیل درست وابسته باشه، به این وابسته است که توی اشتباهات چجوری عمل بکنی و واکنشت نسبت به اشتباهات چجوری باشه. همه ما ضرر میکنیم، همه ما اشتباه میکنیم و وارد معاملات اشتباه میشیم، این اجتناب ناپذیره. اما چیزی که یک تریدر حرفه‌ای رو از یک تریدر مبتدی جدا میکنه اینه که بعد از اون اشتباه نظم خودش رو از دست نمیده و برمیگرده به پلن خودش و استراتژی خودش و دوباره میتونه خودش رو بازیابی کنه و سعی میکنه که خودش رو برگردونه به اون روال عادی معاملاتش. درود و عرض ادب خدمت دوستان عزیزم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. به کانال لایف ترید هاب خیلی خوش اومدین. امروز دوشنبه اولین روز هفته و 22 جون 2026 هست. ما طبق روال میخوایم بریم ببینیم که بازار چطور حرکت کرده و لایف تریدمون رو انجام بدیم و با شما به اشتراک بذاریم. خدمتتون عرض شود که امروز بازار اخبار اقتصادی مهمی نداره و بریم ببینیم که چطور حرکت کرده و ما چجوری میتونیم که کارمون رو امروز انجام بدیم. با من همراه باشین. خب خدمتتون عرض کنم که توی روزانه میبینید که بازار با باز شدنش کف هفته پیش رو زد و خدمتتون عرض کنم که خیلی به شدت صعود کرد. باید ببینیم که توی لحظه باز شدن بازار چجوری میخواد حرکت بکنه. خیلی الان آمادگی داره که بره سقف تاریخیش رو بگیره با این کندلی که داره میزنه، ولی خب بازم توی لحظه باز شدن بازار باید ببینیم که چطور میخواد حرکت بکنه، آیا اصلاحی میخواد بکنه یا نه. کف هفته پیش رو کامل نقدینگیشو برداشت و تا یه حدودی این گپش رو هم پر کرد و حضورتون عرض شود که رفته بالا. روند صعودی اخبار سیاسی و ژئوپلیتیکی هم به نفع شاخص ها هست و خبری از جنگ و تنش نیست و توافق ها هم که تفاهم نامه هم که امضا شده و همه چی مرتبه. بریم ببینیم که تایم 4 ساعته چطوری حرکت کرده. البته تو تایم روزانه خب آره دیگه کف هفته پیش همون کف آخرین روز هفته هم بوده. همون تایم 4 ساعته رو بررسی میکنیم. بله، لگ اصلی که من الان دارم همین لگ هست، ولی خب سقف مهمی الان من توش نمیبینم. فعلا همینجا رو میذارم آخرین سقفی که ساخته تا ببینیم که چجوری میخواد حرکت بکنه. FVG ساخته، گره های مهمی رو داره، میتونه که صعودی حرکت بکنه به شدت، ولی احتمال هم داره که یک اصلاحی بکنه بعد صعودی بخواد حرکت بکنه. باید ببینیم که تو لحظه باز شدن بازار چه ریاکتی داره و ما چجوری میتونیم ازش استفاده بکنیم. خب ما یک تیکه کوچیکی ازش بگیریم روزمون رو، سودمون رو گرفتیم. بریم تایم خدمت شما عرض شود که البته اینم بهتون بگم که الان 3 کندلی که ساخته توی 4 ساعته کندلای فوق العاده قدرتمند صعودی هستن و احتمال داره که این ادامه پیدا بکنه و به این سقف برسه. یعنی الان مهمترین نقطه‌ای که داریم این سقف هست، نزدیکترین سقفی که خیلی مهم هست که عدد 51950 هستش که عدد روندی هست. از همونجا هم خیلی به شدت ریخته که این اوردر بلاک بزرگ 4 ساعته رو هم تشکیل ده. خب بریم تایم 1 ساعتمون رو ببینیم. حدوداً 1 ربع دیگه بازار باز میشه، کمتر از 1 ربع، 12-13 دقیقه دیگه بازار باز میشه. توی تایم 1 ساعته خدمتتون عرض شود که لگ اصلی من اینه، این لگ هست که کفش اینجاست، ولی خب من کف روز رو فعلا مشخص میکنم. این FVG رو مشخص کردم که نقطه مهمی همراه با این گره، یعنی FVG پایین‌تر بود ولی این گره خیلی گره مهمیه. من این رو هم مشخص کردم، یعنی همراه با خود FVG، یعنی نقطه مهمی میتونه باشه. البته اینجاها کلا نقدینگی داره دیگه، میتونه که بیاد از همین جاها بخواد بره بالا. اگر بخواد اصلاح بکنه میتونه همین مستقیم بره بالا، یا اینکه میتونه اصلا کلا بیاد پایین. در صورت منتظر هستیم که ببینیم که بازار چجوری باز میشه. تایم 15 دقیقه‌مون رو نگاه میکنیم. خب توی تایم 15 دقیقه این که سقف روزمون هست، این هم کف روزمون هست. خب چون فاصله زیادی هم داره نقاط مهم زیاد داریم. لگ اصلی این هست، ولی خب چون اینجا این مقدار کثیف کار کرده
میشه این کف رو در نظر گرفت، این کف و همین کف هم خودش مهمه چون هم اوردر بلاک داره هم FVG که توی حالا تایم 5 دقیقه خیلی مشخص تر هستش و اینجا میبینید که داره هم پوشانی هم پیدا میکنه این اوردر بلاک با مووینگ اوریج 15 دقیقه‌مون. باید ببینیم که چطور میخواد حرکت بکنه. نقدینگی ساخته اینجاها، میتونه که حمله بکنه به نقدینگی بعد بره بالا، میتونه هم با این کندل 15 دقیقه قوی هم که ساخته از همینجا بره بالا. باید ببینیم که چطور میخواد حرکت بکنه. نقاط مهمی که داریم که من میبینم حدوداً اینجا هست. بالا نقدینگی، اولین نقدینگی که داریم اینجا هست. این نقدینگی سقف‌های تقریبا مساوی رو داریم و بعدش دیگه میره اون سقف مهممون دیگه که تو تایم 4 ساعته هم بهتون نشون دادم. فعلا باید بریم ببینیم که تایم 5 دقیقه خودمون چه نقاطی رو داریم، چون اینجا به تفکیک‌تر میتونیم ببینیم. بله چه کندل قدرتمندی هم ساخت. نوید این رو میده. اینجا یه FVG کوچولو ساخته، میتونه که تو باز شدن بازار بیاد اینو پرش بکنه به این اوردر بلاک، عکس العمل نشون بده و بره بالا. میتونه هم بیاد این پایین این FVG رو پر بکنه. اینجا ما یه FVG داریم و FVG مهمی میتونه باشه که هنوز ندیدتش. بله این FVG هست که زیر این کف با هم پوشانی داره، میتونه حمله بکنه. اگر هم بخواد بره بالا میتونه هم مستقیم بره بالا دیگه. باید دید که چطور میخواد حرکت بکنه. بذارید من اینم درست بکنم. ما هفته پیش رو با ضرر تموم کردیم. من معامله آخرین روز رو یه نگاه میکنم بهش، خیلی معاملات بدی رو انجام دادیم ما، در صورتی که خیلی واضح بود که احتمالش هست چی کار بکنم. اصلا طبق پلنم عمل نکردم واقعا، چون من معامله اول رو وارد شدم بالای سقف، اومد استاپ من رو زد، دوباره گولم زد رفت بالا. من دوباره هم اینجا وارد معامله خرید شدم، باید وای میستادم که این کندل بسته بشه، تکلیفش مشخص بشه. عجله کردم و خیلی راحت 3 تا معامله زرده به خودم دادم و همچنان اون مشکله رو من دارم که ارق دارم که توی جهت بخواد بره. من خیلی اصرار داشتم که این میخواد صعود بکنه. حتی معامله سوم هم که با اینکه اومد پایین من دوباره رو صعودش گرفتم. بعضی موقع نمیفهمم واقعا چیکار دارم میکنم، خیلی تو ناخودآگاه هم نشسته انگار. بله چقدر پرقدرت داره صعود میکنه. هنوز 7-8 دقیقه مونده بازار باز شه ولی حرکتش رو تقریبا شروع کرده. سقف رو شکوند. احتمال داره حالا این نقدینگی رو برداشته بخواد بیاد پایین نقدینگی رو برداره. نمیدونم، باید ببینیم که بازار میخواد چیکار کنه. سناریوهای متفاوتی داره. میتونه الان که نقدینگی بالا رو برداشته بیاد این پایین نقدینگی رو برداره بره بالا، یا میتونه همینو بره بالا، یا میتونه اصلا کلا بیاد پایین بیشتر نقدینگی های بیشتری رو این پایین برداره بعد بره بالا. در صورت من بیشتر رو سعودیشم، نشونه های سعودیش خیلی بیشتره به خاطر اینکه اخبار سیاسی هم اخبار خوبی بوده براش. در هر صورت امروز هم حرکت خوبی کرده ولی خب بازم بازار نشون نمیده، چون این پایین این بالانس زیاد داره. میتونه که محکم بیاد پایین همه اینا رو بالانس بکنه بعد بره بالا. است در صورت بازار تصمیم گیرنده است، ما باید همراهش بشیم. چیزی که من پنجشنبه اون هفته هم گفتم ولی خب خودم همراهش نشدم. من باید اینجا بازار رو همراهی میکردم، اما 3 تا معامله ضررده داشتم و عقب انداختم خودم و یه مقدار. ولی خب عقب انداختم یه جوریه که مثلا درستم نیست دیگه این جمله، چون بالاخره ضرر اجتناب ناپذیره، ما ضرر میکنیم ولی ضرر حساب شده خیلی فرق میکنه با ضرری که شما از یک اشتباه چندین بار ضرر بکنی. اون دیگه خیلی بده، اونو باید اصلاحش کرد دیگه. من الان از یک اشتباه چندین بار دارم ضرر میخورم و همیشه خودم میگم باید همراهی کنیم، همیشه میگم بازار هر سمتی که میخواد بره همراهی کنم، ولی خودم گاهی ارق دارم. مثلا الان دارم بهتون میگم خیلی سعودیم، ذهنم یه مقدار برای نزولی گارد میگیره. میدونین این توی ناخودآگاه همه که باید اینو از پلنم استفاده کنم، از پلنم کمک بگیرم و تو لحظه هایی که حالا اون سطوح هم شکسته میشه یا فیل میشه
اونجا تصمیم بگیرم که عین ربات عمل بکنم و احساسی تصمیم نگیرم. این احساسی تصمیم گرفتن تو ناخودآگاه بعضی موقع اصلا نمیفهمیم که داریم اون کار رو انجام میدیم. در همین سختیش به همینه دیگه. خب حدوداً 4 دقیقه دیگه بازار باز میشه. من نقاط رو مشخص کردم. چیزی که دارم میبینم نقدینگی های بالا برداشته شده، میتونه حمله بکنه به سمت پایین، ولی چون بازارم سعودیه میتونه هر لحظه این خدمت شما عرض شود که نقدینگی های پایین رو از هر نقطه‌ای برداره و بره بالا. باید ببینیم که بازار چطور میخواد حرکت بکنه و من این رو هم یک اصلاح میکنم سقف رو، چون سقف جدید درست کرد و الان سقف جدید ما این هستش. حدوداً 3 دقیقه و 45 ثانیه دیگه بازار باز میشه. من در حد 2-3 دقیقه استاپ میکنم ویدیو رو. با باز شدن بازار در خدمتتون هستم. خب درود مجدد خدمت دوستان عزیزم. حدوداً 30 ثانیه دیگه بازار باز میشه. کف کندل قبلی رو زده، میبینی این کندل قبل باز شدن بازار حالا داره میره بالا دیگه. باید ببینیم که چطور میخواد. خب سقف و کف رو زد. 10 ثانیه دیگه ببینیم که این میخواد چیکار بکنه. بله بازار باز شد. خب یه ذره صبر میکنیم. من وارد یک معامله خرید شدم. 1 دقیقه‌مون رو هم باید در نظر بگیریم. به همون شدت که میره بالا به همون شدت هم میتونه بیاد پایین. حالا ورود ما بد نبوده، ورود بهینه‌ای بوده اگر بخواد صعود بکنه. بله پرقدرت. حالا تیپی یکانه ما رو رد بکنه ما میتونیم ریسک فری بکنیم. تیپی یکانه ما رو که رد کرد هیچی. من میخوام که اگر بشه تو تیپی 2 ریسک فری کنم. تیپی 2 مون رو رسید. بسیار پرقدرته. من رو تیپی 2 ریسک فری کردم. به تیپی 3 هم تقریبا رسید. بله تیپی 3 رو رسید بهش. و چقدر سریع اومد پایین. تیپی 2 رو ما گرفتیم. خدا رو شکر. و این هم از معامله امروز ما که خیلی سریع انجام شد. حالا میتونه از همینجا به شدت برسه چون رسید به ریجکشن بلاک. از همینجا میتونه به همون شدت و سرعتی که رفت به همون شدت و سرعت هم بیاد پایین. بستگی داره که چطور حرکت بکنه. من یه هیستوریم هم یه نگاه بکنم. بله معامله خوبی رو گرفتیم. ما تیپی 2 مون رو گرفتیم تا تیپی 3 هم رفت. تا من یه لحظه می‌خواستم ببینم ولی خب چون سرعتش خیلی زیاد بود دیگه حالا یه ذره دسترس کردم. ولی ما معامله خوبی رو انجام دادیم و سودمون رو از بازار گرفتیم. بله خدمتتون عرض شود که دیدید که معامله امروزمون هم چجوری پیش رفت و تونستیم که یک معامله سودده داشته باشیم و تیپی 2 مون رو در عرض فکر می‌کنم 2-3 دقیقه بگیریم. معامله خوبی بود. بازار همونجور که ما می‌خواستیم حرکت کرد. یه مقدار صبر کردیم اون نوسان اولیه‌اش رفت و بعد وارد معامله شدیم. تیپی 3 هم میشد بگیرم ولی خب من دیگه ریسک فری کردم. گفتم شاید بخواد بیشتر حرکت بکنه و از تیپی 3 خیلی سریع هم برگشت پایین. در صورت ما سودمون رو از بازار گرفتیم. مابقیش نوش جون هر کسی که بتونه بگیره و بازار همش برای ما نیست و نباید تمرکزمون رو از دست بدیم که بگیم ای کاش نگه می‌داشتم یا ای کاش این کارو می‌کردم، ای کاش مثلا تیپی 3 می‌بستم. نه، ما اون چیزی که مد نظرمون بود رو گرفتیم، سهممون رو از بازار گرفتیم و میگیم خدای شکرت و میریم برای روز آینده. خیلی ممنون که همراه هم بودین. لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله رو هم بزنید که من محتوای تولید می‌کنم بهتون اطلاع داده بشه. و تا فردا و لایو ترید دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.